سلام رفقا، چطورین؟ من سیامکم، خوش اومدید به ویدیوی بمب دیگه. خب دوستان توی این ویدیو میخوایم بریم و گیفت کارت رایگان بگیریم که اگه تا حالا کانال سابسکرایب نکردی همین الان بکوب روی دکمه سابسکرایب، اون زنگوله کنارش هم به صدا در بیار تا از ویدیو بعدی من جا نمونی. خب دوستان برای دسترسی راحت‌تر شما من نسخه هم اپلیکیشن توی کانال تلگرام براتون آپلود کردم. لینک کانال تلگرام توی قسمت توضیحات همین ویدیو هست، میتونید برید از اونجا دانلودش کنید. خب دوستان بریم یه سری این اپلیکیشن از طریق گوگل پلی هم ببینیم. ببینید که بالا 1 میلیون بار دانلود داشته و محیط خیلی ساده‌ای هم داره که الان اینجا من وی پی ان مای موبایل سکیوریتی رو روشن میکنم که آی پی آمریکا بهتون میده که شما حالا اگر دوست داشتید هر وی پی ان دیگه که دوست داشتید میتونید استفاده کنید و فقط یه آی پی ثابت به شما بده. خب دوستان الان وارد اپلیکیشن میشم که رفقا در صفحه بعد یه سری توضیحات در مورد اپ بهتون میگه که اینجا بهتون میگه که میتونید با بازی کردن خیلی راحت اینجا الماس جمع آوری کنید و اون الماس رو تبدیل به سکه بکنید و در نهایت میتونید با این سکه و گیفت کارت رو برداشت بزنید. خب دوستان اینجا برای استفاده از این اپلیکیشن من روی گزینه استارت میزنم و چند ثانیه صبر میکنم. تو این صفحه بهتون میگه که میتونید از طریق فیسبوک یا یکی از ایمیلایی که روی موبایلتون دارید وارد بشید که اینجا من گزینه گوگل انتخاب میکنم و یکی از ایمیل‌ها رو وارد میکنم. توی صفحه بعد اینجا بهتون میگه که با قوانین اپلیکیشن موافقت کنید که یکی از قوانینش اینه که بالای 14 سال باشید که الان من همه قوانین رو قبول کردم. و قسمت صفحه بعدی از شما اسمتون رو میخواد که اسم ایمیلمو من عوض میکنم چون قبلا سیامک وارد کرده بودم و بینشون نباید فاصله باشه. ببینید که کنارش حالا یه عددم گذاشتم و این قسمت هم میبینید که سنتون رو بالای 14 سال بزنید چون صفحه قبلی شما گفتین که با قوانینش موافقت میکنید و حتما سنتون رو بالای 14 سال قرار بدید. بعد از اینکه وارد کردید مشخصات رو توی قسمت بعدی ازتون جنسیت رو میپرسه که روی گزینه پایین میزنید و اینجا ازتون اجازه دسترسی رو میخواد که دو تا اجازه دسترسی رو قبلا بهش دادیم و گزینه سوم میرم براش فعال میکنیم. نمایش روی صفحه‌های دیگر رو که اینجا قابلیت رو که اضافه کنید روی گزینه پایینی میزنید، چند ثانیه صبر میکنید و الان دیگه اپ براتون فعال شده و همین اول کار که ثبت نام کنید بهتون میگه که میتونید امتیاز جمع‌آوری کنید و امتیاز اولیه که ثبت نام میکنید انگار 1000 تا الماس بهتون میده که الان اینجا میبینید که من دریافتش کردم و یه بخش دیگه هم داره که دوباره 500 تا رایگان بهتون میده که الان در ادامه ویدیو بهتون میگم که قسمت گیفت کارت ها و بخش مختلف این اپلیکیشن هم در ادامه ویدیو بهتون میگم که میبینید خیلی راحت میتونید اینجا با بازی کردن امتیازها رو جمع آوری کنید، الماسا رو تبدیل به سکه بکنید و گیفت کارت رو برداشت بزنید و میبینید که زیر هر بازی که براتون به نمایش در میاد میزان امتیازی که میخواین و ازش بگیرین و بهتون میگه که و زمانی که بتونین توش بازی کنین هم بهتون میگه. خب از قسمت بالا اگر روی گزینه چکین بزنید و اینجا تو این قسمت میبینید که براتون آورده ماموریت و کارهای روزانه‌تون رو که میتونید اینجا هم از اکانتتون استفاده کنید که لول اپ بشه و جایزاتون رو دریافت کنید و هم امتیازاتون رو جمع آوری کنید. خب دوستان الان اینجا ما این موارد رو ردش کردیم که میتونید با افزایش دادن لولتون توی این برنامه خیلی راحت بتونید با بازی بیشتر سریعتر امتیازات رو جمع آوری کنید و اون گیفت کارتی که مد نظرتون هست رو برداشت بزنید. خب دوستان گزینه پروفایل اگر که بزنید اینجا میتونید از طریق گزینه آخر کد دعوتتون رو توی این قسمت کپی کنید و از این قسمت که کد دعوت کپی کردید برای دوستاتون ارسال کنید و اونها بتونن خیلی راحت با کد دعوت شما وارد این اپلیکیشن بشن که میتونید توی کامنت همین ویدیو این کار رو انجام بدید و کد دعوتتون رو قرار بدید تا افراد دیگه هم بتونن بیان و وارد این اپلیکیشن بشن با کد دعوت شما و یه امتیازی به خودشون و یه امتیازی هم به شما قرار بده. که اگر هم بیاین روی گزینه گیم پلی انتخاب کنید اینجا از قسمت گیم پلی همین اول کار 500 تا امتیازی که بهتون گفته بودم و بهتون میده به صورت الماس و حالا اون الماسا رو میتونید تبدیل به سکه بکنید که الان اینجا انتخاب میکنید. به جز اینکه حالا در ادامه میرید و بازی از قسمت بازیش هم امتیاز جمع آوری میکنید، همین اول کار اینجا بهتون 500 الماس رو میده. میبینید که به موجودیتون حالا در ادامه ویدیو بهتون نشون میدم که اضافه میشه الماسا و اینجا اگر روی گزینه کارهای روزانه بزنید میبینید که اون 500 تا امتیازی که بهتون داد میتونید با هم بازی کردن و هم انجام دادن کارهای روزانه امتیازتون جمع آوری کنید و زیر هر بازی که بهتون گفتم به نمایش در میاد امتیازش نوشته و میبینید که به موجودی ما الان 1500 تا الماس داریم که حالا در ادامه بهتون میگم چطوری بتونید اون رو تبدیل به سکه بکنید و سکه رو بتونید حالا بهش وارد قسمت گیفت کارت بشید و ازش برداشت بزنید. خب دوستان اینجا روی بازی ما انتخاب میکنیم و روی گزینه اکسپت میزنیم تا مستقیم وارد گوگل پلیتون میکنه. اینجا اگر هم بازی رو از قبل دانلود داشته باشید میتونید خیلی راحت حالا بدونی که دانلودش کنید وارد بازی بشید و از طریق این اپلیکیشن و بعد از که وارد شدید اونجا امتیازش رو جمع آوری کنید که حالا انگار 15 یا 20 دقیقه که توی این بازی که نصب میکنید
فعالیت کنید امتیازشو بهتون میده و اگرم که کمتر بود و یه دفعه دستتون خورد و از بازی اومدید بیرون، دوباره از طریق این اپلیکیشن وارد بازی میشید و میتونید ازش استفاده کنید که الان من یه چند دقیقه بازی میکنم و بهتون میگم که ببینید که از قسمت بالا تاییدتون میکنه که وارد این بازی بشید از طریق این اپلیکیشن، که الان میام و اینجا من وارد قسمت بازی میشم و یه بار این بازی رو استارت میکنم و بهتون نشون میدم. خب رفقا میبینید که تو این قسمت بازیش اونجوری نیست که حالا به اصطلاح حتما باید برنده بشید توی بازی و اون میزان زمانی که گفته رو توی بازی باید سپری کنید تا امتیازی که مد نظرتون بود برای این بازی انتخاب کردین رو بهتون بده. خب رفقا میبینید که 2000 تا الماس بهتون میده این بازی که ما انتخاب کرده بودیم که در ادامه بهتون میگم که کجا ببینید که چه میزان زمان رو توی این بازی سپری کردید و چقدر باید دیگه سپری کنید تا امتیاز بهتون بده، که توی این قسمت هم میتونید خیلی راحت این قلبا رو جمع آوری کنید که این قلبا چه تأثیری داره، که میتونید هم اکانتتون رو لول اپ کنید که بهتون گفته بودم و باعث میشه که بازی بیشتری براتون بیاد و امتیازهای بیشتری، و میتونید یه سری صندوقا که در ادامه ویدیو رو بهتون میگم اون رو باز کنید و الماسای بیشتری جمع آوری کنید. خب رفقا اینجا میتونید بازی رو مشاهده کنید، یه سری نظرات پلیرهای دیگه هم براتون میاره قسمت پایینش که ما کاری نداریم. گزینه بعدی رو اگر که بزنید اون میزان زمانی که شما بازی کردین رو بهتون نشون میده که میگه باید زمان بیشتری سپری کنید تا بتونید امتیاز کامل جمع آوری کنید، همون 2000 تا الماس رو که دیدید، و میتونید بعد از که امتیازاتون به الماساتون زیاد شد اون الماسا رو تبدیل به سکه بکنید که حتما باید یه دونه صندوق هم باز کنید. خب رفقا بریم تا وارد قسمت گیفت کارتاش بشیم و گیفت کارتا رو بهتون نشون بدم. که وارد قسمت گیفت کارتا که میشید میبینید گیفت کارت آمازون داره، گیفت کارت گوگل پلی و پلی استیشن و ایکس باکس میبینید که داره، و گیفت کارت متنوع رو داره که میتونید تو این قسمت بیاین و ببینید و حالا هر کدوم که مد نظرتون بود برداشت بزنید و بیشتر سعی کنید گیفت کارت آمازون حالا از نظر من اگه خواستید برداشت بزنید. و قسمت بعدیش هم که بخواید برداشت بزنید اینجا باید یه شماره مجازی آمریکا وارد کنید که توی کانال روش‌های مختلف برای گرفتن شماره مجازی آمریکا گذاشتم، میتونید برید اون ویدیو رو ببینید و بتونید قسمت وارد کنید و هم شماره مجازی داشته باشید و هم بتونید گیفت کارت رو برداشت بزنید. خب دوستان اگر که بیایم و وارد قسمت صفحه اول بشیم تا بهتون نشون بدم چطوری بتونید از قسمت قلباش بتونید این صندوقا رو باز کنید. میبینید که توی قسمت قلبا با 200 تا 500 تا و 1000 تا میتونید صندوقا رو باز کنید که بهتون گفتم الماسا رو بهتون میده و میتونید الماسا رو که زیاد کردید اونها رو تبدیل کنید که الان ما چون بازی رو تازه نصب کردیم و الماسامون کمه این قابلیت رو نداریم و صندوقی هم که باز نکردیم و حداقل باید یه صندوق رو باز کنید تا بتونید الماسا رو تبدیل کنید. و میبینید که اینجا اگر که بزنید بهتون میگه که یه سری موارد باید از صندوقی که باز میکنید جمع آوری کنید که الان اینجا من انتخاب میکنم و اون وسایل لازمی که از صندوق رو باید باز کنید و بهتون نشون میده و اینا رو از صندوق همین اول صندوق که باز کنید بهتون نشون میده و میتونید جمع آوری کنید. خب رفقا میبینید که تو قسمت پایین براتون آورده به نمایش و میتونید تو این قسمت ببینید و خیلی راحت بتونید الماسا رو تبدیل به سکه انجام بدید. خب رفقا دمتون گرم که تا این ویدیو همراه من بودی، امیدوارم که این آموزش خیلی به کارتون اومده باشه و یه بخشی از کوچیک مشکلاتتون رو حل کرده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب هم فراموش نشه. تا ویدیوهای دیگر بدرود.